وقت نبرد همت یک ایل میشویم، ما آذرخش و فاتح و سجیل میشویم. توفانی و دلاور و بی باک و استوار، همچون شهاب و خیبر و دزفول و ذوالفقار. آقا ما تشنه شکستن درهای خیبریم، ما سینه چاک لحظه فتوای رهبریم. یا قاهر العدو و یا والی الولی، یا کاتب الکتائب و یا ناصر النبی، یا زیغم المهمهم و یا قاتل القوی. یا مظهر العجائب و یا مرتضی